سلام رفقا، به کانال تقارن خیلی خوش اومدید. بعد از 701 روز من برگشتم کنارتون با کتاب صوتی قلعه حیوانات و امیدوارم که از شنیدنش لذت ببرید. آقای جونز مالک مزرعه مانر آخر شب در مرغدارنیا رو بسته بود، ولی اونقدر خورده بود که یادش رفت در آغلا رو پایین بکشه. با فانوسی توی دستش که حلقه نوری روی زمین انداخته بود تلو تلو میخورد و دور مزرعه رو گشت میزد. پاهاش رو پشت در از چکمهاش بیرون کشید، رفت سمت قفسه نوشیدنی ها و از دبه چوبی آخرین گیلاسش رو پر کرد. بعد راهش رو کشید سمت تخت خوابی که زنش اونجا مشغول خور و پف بود. به محض اینکه چراغ اتاق خواب خاموش شد، شوق و هیجان ساختمون‌های مزرعه رو پر کرد. کل روز حرف میجر پیر که برنده نمایشگاه حیوانات شده بود بین حیوانات پخش شده بود. حالا دلش میخواست برای بقیه حیوانها اون حرفها رو که مربوط به خواب عجیب شب قبلش بود رو بگه. قبلا توافق شده بود که بعد از خوابیدن آقای جونز همشون باید یک جلسه در انبار بزرگ مزرعه داشته باشند. میجر پیر که همیشه هم به همین اسم صداش میکردند توی نمایشگاه شرکت کرده بود. به قدر کافی محترم بود که حیوونا بخوان یک ساعت بی خیال خوابشون بشن و ببینن چی میخواد بگه. جایی ته انبار بزرگ روی یک تل کاه نسبتاً بلند زیر یه فانوس آویزون از یک تیر میجر لم داده بود. 12 سالی داشت و کمی توپلتر شده بود، اما هنوز یه خوک جنتلمن عاقل و خیرخواه بود، با دندون نیش‌هایی که هیچ وقت از جا کنده نشده بودند. کمی بعد بقیه حیوان‌ها هم از راه می رسیدند و هر کدوم به سبک خودشون جای مناسب رو برای نشستن انتخاب می کردند. خوک‌ها اومدند و فوراً جلوی میجر لم دادند. مرغ‌ها خودشون رو روی تاقچه پنجره جا دادند. 2 تا اسب بارکش، باکسر و کلور هم با هم وارد شدند. آروم و با احتیاط سم پرپشمشون رو حرکت میدادند مبادا حیوان ریزی رو توی کاها له کنند. کلور یه مادیان درشت و میانسال با ظاهری مادرانه بود که بعد از زایمان کره 4 دیگه قیافش مثل سابق نشد. باکسر یه حیوان هیکلی با قد تقریباً 3.5 متر، 2 تا اسب معمولی کنار هم بود. یه خط سفید پایین دماغش اون رو شبیه ابله ها کرده بود. با اینکه یک خبره درجه 1 نبود، اما به خاطر رفتار باوقار و پشت کارش توی کار قابل احترام همه بود. یه خر به اسم بنجامین که مسن‌ترین و بد اخلاق ترین حیوان مزرعه بود وارد شدند. بنجامین یا حرف نمیزد و اگرم میزد تلخ و طعنه‌دار بود. تیکه کلامش هم این بود که خدا یه دم به من داده تا مگس‌ها رو دور کنم، ولی کاش نه به من دم میداد نه مگسی خلق میکرد. 2 تا اسب تازه یه جا لم داده بودند که یه دسته جوجه اردک که مادرشون رو گم کرده بودند وارد انبار شدن و این طرف و اون طرف دنبال یه جایی میگشتن که بشینن و له نشن. کلور با پاهای درشت جلویش یک جای امن برای اردک و جفت و جور کرد و اونا هم همونجا آروم نشستن و کم کم به خواب رفتند. در آخرین لحظه مالی یک ماده اسب سفید ابله که اسب گاری آقای جونز بود با ناز و ادا و یه حب قند توی دهنش وارد شد و شروع کرد به ور رفتن با یال سفیدش و میخواست توجه بقیه رو به روبان قرمز روی یالش جلب کنه. آخر از همه گربه اومد و مثل همیشه دنبال گرمترین جا بود
و آخر به زور خودش رو بین باکسر و کلور جا داد. همونجا با خیال راحت چشمهاش رو بست و از کل مدت سخنرانی میجر یک کلمش رو هم نفهمید. حالا همه حیوونا حاضر بودن به جز موسز، کلاغ اهلی مزرعه که روی یک تیر پشت در پشتی خوابش برده بود. بعد از اینکه میجر دید همه جاشون مناسبه و منتظر و مشتاقن تا حرفش رو بزنه، گلوش رو صاف کرد و گفت: رفقا، همه تون راجع به خواب عجیب و غریب دیشب من شنیدی. راجع به این بعدن حرف میزنم، اما قبلش میخوام یه چیزی بگم. من فکر نمی کنم بیش از چند ماه دیگه پیشتون باشم و قبل از مرگم احساس کردم وظیفه‌مه تا همه تجربه هایی که کسب کردم رو بهتون بگم. من یه عمر طولانی داشتم و یه وقت درست و حسابی که به معنای زندگی فکر کنم و میتونم بگم شاید تنها حیوان زمینم که این معنا رو میشناسم بهتر از هر کسی، و این همون چیزیه که میخوام راجبش صحبت کنم. حالا رفقا، معنی و خاصیت این زندگی ما چیه؟ بیایید براندازش کنیم. زندگی ما کوتاه و پر از رنج و بدبختیه. ما به دنیا میایم، به اندازه کافی غذا میخوریم تا بتونیم زنده بمونیم و از بین ما اونا که هنوز میتونن کار کنن تا جایی که بشه ازش کار میکشن و وقتی هم که از کار افتادیم خون ما رو میریزند. هیچ حیوانی توی انگلیس نیست که بعد از 1 سالگی معنای شادی و خوشبختی رو بدونه. هیچ حیوانی توی انگلیس آزاد نیست. زندگی همه حیوونا بدبختی و بردگیه و این یه حقیقت محضه. اما به نظرتون این معنای زندگی و این یه رواله؟ به نظرتون این به این خاطره که این مملکت اونقدر فقیره که نمیتونه خوشبختی رو به کسایی که توی اون زندگی میکنن ببخشه؟ نه رفقا، ابداً. این مملکت پر برکته، آب و هوای خوبی داره و اونقدر حاصلخیز هست که برای چیز بیشتر از حیوانایی که اینجا ساکنن غذا تولید کنه. همین مزرعه ما به تنهایی میتونه برای 1 جین اسب و 20 گاو و 100 گوسفند غذا تولید کنه که با خیال راحت بخوان زندگی کنن. رفاهی بیش از حد تصور ما. اما چرا با این حالت افتضاح داریم ادامه میدیم؟ چون تقریبا همه زحمت ما رو آدما دارن میدوزن. همین رفقا، کل جواب این مسئله توی 1 کلمه خلاصه میشه: آدم.